سلام بچه‌ها، امروز توی این پست می‌خوایم درباره انواع سهمیه‌های کنکوری با همدیگه صحبت کنیم. سهمیه اولی که مخصوص همه شرکت کنندگان هست، سهمیه مناطقه. یعنی هر شخصی میتونه بر اساس رفاه منطقه که پر رفاه‌تر منطقه 1 و کم رفاه‌تر منطقه 3 هست، بیاد و از این سهمیه استفاده کنه. به این صورت که اگر شما منطقه 3 باشید، به خاطر اینکه امکانات کمتری نسبت به منطقه اول داشتید، پس قبول شما توی کنکور راحت میشه. سهمیه دوم سهمیه بهیارانه. اگر که شما بهیار خوندید توی هنرستان، میتونید توی قبول شدن رشته‌های پرستاری و شبیهش بیشتر حساب باز کنید. و مهمترین سهمیه‌ای که دانش آموزا خیلی دوست دارن اون رو داشته باشن چون تاثیر زیادی داره، سهمیه 25 و 5% ایثارگران و رزمندگانه. این سهمیه به کسایی تعلق میگیره که از خانواده‌های شهدا، جانبازان و یا رزمندگان باشن که اگه پدر، مادر یا همسرشون شامل این گروه‌ها باشه، این سهمیه رو میتونن از اون استفاده کنن و تاثیر زیادش رو ببینن. و آخر سهمیه‌ای که داده میشه، سهمیه هایی هست که برای بلایای طبیعی یا اتفاقات غیر عادیه، مثلا سیل بیاد یا اینکه زلزله منطقه بیاد و نتونن دانش آموزان اون منطقه درس بخونن. یه نکته مهم اینه که برای استفاده از سهمیه‌ها باید موقع ثبت نام حسابی حواستو جمع کنی تا همه چیز درست وارد بشه و بتونی از این سهمیه‌ها استفاده کنی. حالا اگه سوالی در مورد سهمیه‌ها داری، میتونی توی کامنت ها یا توی دایرکت از ما بپرسی. حتما پیج اوج آموزش رو به دوستات معرفی کن، این پست رو براشون بفرست و اونا هم در مورد سهمیه‌ها بدونن.